سلام، احوال شما چطورین؟ خوبین؟ بگین ببینم چیکار کردین، ویدیوها رو دیدین، استفاده کردین، برام کامنت بذارین حتما ببینم چی به دردتون خورده، چیا مفید بوده، چیا نبوده، چیا رو دوست دارین با هم بیشتر راجبش صحبت کنیم. از اینکه منو حمایت میکنین، لایک و کامنت و سابسکرایب میذارید، خیلی خیلی ممنونم. مرسی که منو به دوستاتون معرفی میکنید، متشکرم. بریم یه مبحث بسیار مهم و بسیار نکته‌دار رو امروز با هم دیگه راجبش صحبت کنیم. اونم مبحث حرکت آینه و جسم نسبت به هم. اول این رو بهتون بگم که بچه‌ها اگر آینه ثابت باشه، مثل آینه هایی که به دیوار نصبه یا یه جایی فیکس شده محکم قرار داده شده و حرکت نمیکنه، اگه شما به سمت آینه حرکت کنید تصویرتونم به سمت شما میاد. یعنی اگه شما به آینه نزدیک بشین تصویرم به آینه نزدیک میشه. فقط نکته مهمش اینه که شما دارین به سمت راست میرین، تصویرتون به سمت چپ میاد، یعنی تصویر خلاف جهت شما حرکت میکنه. هر دو نزدیک میشید، هر دو دور میشین. اگه نزدیک بشین خلافه، اگه دور بشین هم جهتتون خلافه. پس وقتی آینه ثابته، شما با هر راستایی که حرکت کنید و با هر سرعتی که حرکت کنید، هر چقدر جابجا بشین تصویرتون همون اندازه جابجا میشه، در همون راستا جابجا میشه، با همون سرعت جابجا میشه. چی فرق میکنه؟ جهت حرکت ها متفاوت میشه. پس وقتی آینه ثابته، همه چی هم اندازه است، جابجایی جسم و تصویر برابره ولی خلاف جهته، سرعت ها هم همینطور. اما برعکسش اگر فرض کنیم که من میام حالا جسم و ساکن نگه میدارم، یعنی خودم ساکن وایسادم، یه نفر یا آینه رو میاد به من نزدیک یا دور میکنه، پس این دفعه جسم ساکنه، آینه داره حرکت میکنه. در این صورت بچه ها جهت حرکت شما و تصویرتون یکی میشه، اما چی فرق میکنه؟ دو برابر میشه جابجایی تصویرتون. چون وقتی شما آینه رو به جسم نزدیک میکنید، هم پی رو تغییر میدید هم کیو رو تغییر میدید، تصویر دو برابر جابجا میشه و در واقع با تغییرات آینه همیشه تغییرات تصویر نسبت به جسم دوبله یا دو برابره. سرعت هم همینطور بچه ها دو برابر میشه، ولی جهت ها این دفعه چی میشه؟ ثابت میمونه. پس این امیدوارم خوب یاد گرفته باشید. این آسونه، با رسم شکل و یعنی یه تحلیل ساده هم شما خیلی راحت مسئله هاشو میتونید حل کنید. اما گاهی ما میایم سخت‌ترش میکنیم. یعنی چی کار میکنیم؟ یعنی هم جسم رو حرکت میدیم هم آینه رو حرکت میدیم. این دفعه میخوایم ببینیم که اگر جسم و آینه هر دو حرکت کنن، ببینیم مثل شکلی که پای تخته کشیدم، اون وقت تصویر شما چه تغییراتی میکنه. اولا ما اینو برای اینکه دیگه خیلی گیج نشیم یه سری فرمول براتون میدیم و به دو بخش مهم تقسیمش میکنیم. میگیم یه وقتایی جسم و آینه هم جهت میرن، یعنی من دارم به سمت راست میرم، آینه هم یکی به سمت راست داره میبره. یه سری فرمول داریم برای حرکت هم جهت. یه سری هم بچه وقتی جسم و آینه رو در خلاف جهت هم حرکت میدیم. یعنی مثلا من به سمت راست میرم، آینه به سمت چپ میاد، انگار به همدیگه داریم نزدیک میشیم یا از هم دور میشیم. اگر خلاف جهت بریم فرمولا یه تغییر دیگه ای میکنه. چه چیزایی مهم میشه؟ که اینکه سرعت نهایی تصویر رو بدونیم. خب شما حرکت میکنیم مثلا به سمت راست، آینه هم همینطور، میخوایم ببینیم سرعت نهایی تصویر شما چقدره. یه زمانی جابجایی نهاییتون رو میخوایم ببینیم، اینا مشخصه. اما اگر کلمه نسبی شنیدید، یعنی سرعت نسبی جسم و تصویر رو خواستین یا جابجایی نسبی رو خواستین، اول راجع به کلمه نسبیت باید یه توضیح بهتون بدم. بچه‌ها با یه مثال خیلی ساده میگم. فرض کنید شما توی ماشین یا توی قطار هستین، نشستین، نسبت به افرادی که توی اون قطار هستن شما حرکت ندارین، یا اگر احساس میکنین حرکت دارین حرکتتون یکسانه، با یک سرعت، همتون با همون سرعت قطار دارین چیکار میکنین؟ حرکت میکنین.
اما شخصی که از بیرون داره شما رو نگاه میکنه و دیگه سرعت شما رو ساکن نمیبینه، میگه شما با سرعت قطار دارین به سمت مثلا حالا راست یا چپ حرکت میکنین، ولی نسبت به فردی که اونم تو قطاره شما در واقع ساکنین، نه اون حرکت داره این کار نه شما، میگی ما نشستیم توی قطار. این میشه مفهوم سرعت نسبی. اینشتین گفت همه چیز در جهان نسبیه. هرچی میریم جلوتر میبینیم که چقدر این جمله درسته. در هر زمینه و هر موردی بچه‌ها ما هر موقعیتی رو نسبت به موقعیت دیگه اگر بسنجیم دیگه خیلی راحت راجع به همه چی قضاوت نمی‌کنیم. نسبی همه مسائل رو باید بررسی کنیم. پس این کلمه نسبی رو معناشو خواستم بهتون بگم. خب حالا اگر آینه و جسم همجهت حرکت کنن، یعنی بچه‌ها الان آینه رو من از نقطه 1 به نقطه 2 انتقال دادم، تصویرش هم پس از نقطه 1 به نقطه 2 انتقال داده میشه، به سمت راست میره. حالا اگر جسم رو هم جابجا کنید باز به سمت راست و فرض کنید هر چیزی مربوط به جسم با اندیس 1 بذاریم، یعنی v1 سرعت جسم، جابجایی جسم d1، اون وقت هر چیزی مربوط به آینه است و اندیس 2 براش بذارید، یعنی سرعت آینه v2 جابجایی آینه v2 باشه، به این فرمولا میرسید که سرعت نهایی تصویر همیشه از اینجا به دست میاد. چرا تو قدر مطلق میذاریم؟ چون برای ما فاصله مهمه، راستا و جهتش مهم نیست، اندازه اینا برام مهمه. میگیم مقدار سرعت نهایی رو میخوایم. خب پس تو قدر مطلق میذارم، میگم سرعت آینه رو 2 برابر میکنم منهای سرعت جسم. اگه جابجایی نهایی هم خواستم اول جابجایی آینه رو 2 برابر میکنم و از جابجایی جسم کمش میکنم. در مورد نسبی چه فرقی میکنه؟ در مورد سرعت نسبی شما این 2 رو خارج قدر مطلق میذارید، یعنی اول سرعت آینه رو از سرعت جسم کم میکنید، حاصل هرچی شد 2 برابرش میکنید. در مورد جابجایی نسبی بین جسم و تصویر فقط دی میشه به جای وی. بازم اول جابجایی آینه و جسم رو از هم کم میکنین، هر چی شد قدر مطلقش رو ضرب در عدد 2 میکنین. پس توی جابجایی جسم و آینه اگه هم جهت باشن همه این فرمولا منفیه، یعنی منها میشن از هم دیگه و حاصل رو پیدا میکنین. اما بچه‌ها ممکنه حالت دومی هم داشته باشیم که این دفعه جسم و آینه خلاف جهت هم برن، یا هر دو به هم نزدیک بشن یا هر دو از هم دور بشن. در این حالت دیگه شما قدر مطلقا رو برمی‌دارین و کاری که می‌کنین همه این علامت‌های منفی رو چیکار می‌کنین؟ مثبت می‌کنین. اگه قدر مطلق باشن مهم نیست، چون عدد مثبت قدر مطلقش همواره چیه؟ مثبته. پس چی شد؟ اگر خلاف جهت حرکت کردن جسم و آینه، سرعت نهایی میشه 2 برابر سرعت آینه به علاوه سرعت جسم. جابجایی نهاییمون میشه 2 برابر جابجایی آینه به علاوه جابجایی جسم. سرعت نسبی جسم و تصویر میشه اول سرعت ها رو با هم جمع کنیم، 2 به علاوه 1 حاصلش رو در 2 ضرب کنیم. و اگه جابجایی نسبی رو خواستیم جابجایی ها رو اول با هم جمع میکنیم، جابجایی آینه جابجایی جسم، حاصلش رو دوباره ضرب در 2 میکنیم. این شد فرمول جابجایی جسم و تصویر نسبت به هم. شکلش هم براتون کشیدم دیدین. میخوایم با یه مثال اینو بهتر متوجه بشیم. چی میگه سوالمون؟ میگه جسمی با سرعت 3 متر بر ثانیه به سمت آینه تخت حرکت میکنه. پس بچه چون داره میگه جسم یعنی v1 که شما 3 متر بر ثانیه سرعت جسمه، به سمت آینه میره، آینه با سرعت آینه v2 میذارم بچه 1 متر بر ثانیه داره به سمت جسم حرکت میکنه. پس اینا یکی داره به سمت آینه میاد، آینه هم داره به سمت جسم میره، خلاف جهت دارن حرکت میکنن. اگر خلاف جهت حرکت کنن فرمولای ما میشه این، یعنی شما باید بیاین برای سرعت نهاییتون، برای پیدا کردن سرعت نهایی بگید میشه چی. دیگه قدر مطلق نمیذارم چون علامت جمعه،
2 برابر سرعت آینه رو با سرعت جسمم جمع میکنم. یعنی 2 تا V2 به علاوه V1 2 برابر 1 که میشه 2 به علاوه سم که بکنیم میشه 5 متر بر ثانیه. این سرعت نهاییمونه. اگر سرعت نسبی رو بخوایم این دفعه برای سرعت نسبی از این فرمول استفاده میکنیم. 2 بیرون پرانتزه، اول 3 رو با 1 جمع میکنم، یعنی سرعت آینه به اضافه سرعت جسم که جمع میشه 4 2 برابر میشه 8 متر بر ثانیه. به این ترتیب حالا اگر جابجاییش هم داده باشه میذاریم تو این دوتا فرمولی که مربوط به جابجاییه و هر سوالی ازتون بپرسه با توجه به این فرمولا خیلی ساده میشه. اگه بخواید برای اینا چون ترکیب هم تصویر آینه و هم تصویر جسم رو میخواد بگه، یعنی هر دو در حال حرکتن، بخواید اینا رو با رسم شکل بگین خیلی کار سخت میشه، ولی این فرمولا کار شما رو ساده میکنه. امیدوارم خوب یاد گرفته باشید این مسائل رو. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. حمایت کنین. ممنون. خدا نگهدار.